پارلمان تاجیکستان سازشنامه را تصویب کرد که اجازه می‌دهد سربازان بریتانیا هنگام ترک افغانستان از قلمرو تاجیکستان استفاده کنند. وکیلان پارلمان میگویند حالا معلوم نیست چند سرباز و چقدر مهمات از طریق کشور خواهد گذشت. شماره افسران، چقدر شماره تکنیک‌های که با واسطه زمین و با واسطه هوا می‌گذرند، البته اینو در اون دوره که اونا با مرز تاجیکستان وارد شدند معین می‌شود و در اونجا پروتکل نیز ترتیب داده می‌شود. تاجیکستان و بریتانیا این سازشنامه را ماه اپریل امضا کردند. بریتانیا در افغانستان 9500 سرباز دارد که باید تا آخر سال 2014 آن کشور را ترک کنند. مقامات رسمی و نمایندگان جامعه مدنی کشورهای آسیای مرکزی طی 2 روز در دوشنبه نتیجه مقدماتی تشخیص طرح نیروگاه بحث برانگیز راغون در تاجیکستان را بررسی می‌کنند. کشورهای پایاناب آسیای مرکزی می‌ترسند که بنیاد راغون در رودخانه وخش می‌تواند سبب کم‌آبی در ازبکستان و ترکمنستان و قزاقستان شود، اما تاجیکستان می‌گوید چنین چیزی نخواهد شد. بعد از 2 سالی سرگردانی در نهایت به بیشتر از 150 ساکن ناحیه فرخار برای ساختمان منزل خصوصی زمین دادند. دعوا بر سر زمین در جماعت وطن فرخار تا به جای رسید که گروه از زنان ناحیه برای دادخواهی به نزد کاخ رئیس جمهور به دوشنبه و هم بر رادیوی آزادی آمدند. در آستانه سفر امام علی رحمان به فرخار، رئیس این ناحیه امر داده است که 6 هکتار زمین را به 150 ساکنان محتاج زمین برای خانه تقسیم کنند. وزارت امور داخلی تاجیکستان میگوید گناهکاران صدمه مرگبار در شهر دوشنبه را به جوابگری خواهند کشید که در آن صدمه فرزند امان‌الله حکومت الله رئیس شرکت رای آهن تاجیکستان نیز نقش داشته است. نو بس از اون که گناهکار فرزند کی است او حتما از جانب مقامات کارهای داخلی و جوابگری جنایتی کشیده می شود. این زمان پرونده نسبت این جنایت باز کرده شده است و هر نفری که در این صدمه گناهکار است به جوابگری جنایتی کشیده می شود. در صدمه شب 9 اکتبر در دوشنبه 3 نفر کشته و 3 تن دیگر زخمی شدند. وزارت قبلا گفت که صدمه به عیب رسول امان‌الله پسر 16 ساله منصبدار تاجیک سر زده است. مطبوعات تاجیکستان میگفت که مقامات میخواهند این جنایت را پرده پوش کنند. قرار است روز جمعه محاکمه پرسر و صدای اسدالله ابراهیموف، یک ساکن ناحیه رودکی، شروع شود که با نام مولای جادوگر در مطبوعات تاجیکستان نام برآورده است. اسدالله ابراهیموف را به دست درازی به زنها و یا اذیت و آزار جنسی متهم می‌کنند. جزئیات محاکمه در خبرهای فردا. و شوکت جان رحیموف، مجزن تاجیک، در مسابقات قهرمانی جهان در شهر الماتا بر رقیبش ادیلسون جوستینو از انگولا پیروز شد. رقیب دوم شوکت جان در وزن تا 64 کیلو برانیمیر ستانکوویچ از سربستان است و نتیجه این قوازمایی در خبرهای فردا یا در تارنامه رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی به مثل فیسبوک، یوتیوب و توییتر و هم در زمینه تلفنی رادیو آزادی.